بچه ها سلام، من برگشتم با یک ویدیوی دیگه. چطورین؟ امروز اومدم یه دونه کانسیلر جدید رو با هم امتحان کنیم و ببینیم که آیا به کیف لوازم آرایش من ورود میکنه یا نه. امروز میخوام این کانسیلرهای میکاپ فوراور رو امتحان کنم. اینا اسمشون هست HT Skin Concealer و من رفتم توی سایتش ببینم که ادعاهایی داره، چیکار میکنه، کاورش چجوری و اینا. توی سایتش نوشته این blurring and smoothing، یعنی که پوست و صاف و مثلا بدون خط و خطوط نشون میده و میگه که no more fine lines, no more imperfections, just natural looking skin. HD Skin Concealer has a feather-like gel cream texture. میگه تکسچر اینا یه چیزی بین ژل و کرمه، پس باید خیلی تکسچر سبکی داشته باشه. Seamless buildable coverage that you can build and blend as you wish. پس نمیگه چقدر کاورج داره، میگه که بیلدبله، یعنی شما هر چقدر بزنی همونقدر به تو کاورج میده. برای همه انواع پوسته 26 تا شید داره. روی پوستم فینیشش نچراله و این پوست واقعیتونه، بدون کیک شدن و بدون کریس کردن زیر چشم. این خیلی چیزه ها، خیلی مهمه که میگه خود کانسیلر کریس نمی کنه، یعنی پس اگه مثلا پودرم نزنیم این نباید توی خطا جمع شه. من دو تا رنگشو دارم، یکی شماره 2.1Y که یعنی یلوه اندرتونش، زرده، یکی 2.2N نوچراله که میشه خونسا. چون الان این کرم پودر زر برام تیره است، همین 2.2 رو بزنم. بذار دونه دونه بزنم زیر چشمامو. راست میگه، این تکسچرش که میگه روی پوست حالت این پوست خودتونه، واقعا راست میگه. وقتی خیلی از نزدیک نگاه میکنم اون حالت نه که دون دونا، ولی دیدی مثلا بالاخره یه چیزی که روی پوست کاور داره رو اضافه میکنی، میبینیش روی پوست. این انگار که پوست خودمه، فقط رنگش عوض شده. میدونی چی میگم؟ از این نظر خیلی جالبه. حالا من میذارم این یه ذره خشک بشه، اون یکی چشمم هم میزنم، بعد میخوام یه دور دیگه هم روش بزنم ببینم این که میگه بیلدبل در چه حدیه. الان روش میزنم. بعد یه نکته دیگه هم اینه که وقتی خود چیز میگه بیلدبله، یعنی این که وقتی خشکم شده شما دوباره روش بزنی اون زیریه شروع به جمع شدن و مثلا پچی شدن نمیشه، حالت خشکی پیدا نمیکنه که این روی دیگه نتونه روش بلند شه. در نتیجه این چیز خوبیه که اگه خواستین بعدن اضافه کنین. الان فقط اینو میزنم، بعد مقایسه کنیم با این بر که یه دور داره. خوشگله ها، رو پوست رنگش هم خیلی خوبه. اینی که دوباره زدم و بیشتر دوست دارم. و چیز جالب اینه که با اینکه خب من یه مقدار زیادی زدم، اصلا زیر چشمم و سنگین و اینطوری مثلا چروکا رو 10 برابر نشون بده و اینا اصلا نکرده. این برم که خب خیلی سبکه دیگه، یعنی اون تکسچرش روی پوست خیلی چیز خوبیه. حالا من برم این برم هم دوباره یه ذره اضافه کنم، آرایشم رو تکمیل کنم، برگردم ببینیم وقتی که مثلا فیکس شده و اینا چجوریه، و توی این فاصله ببینم که آیا تا وقتی که فیکس نشده توی لاینا جمع میشه کریس کنه یا نه. خب من برگشتم با قیافه له و لورده و الان تقریبا 7 ساعت از وقتی که میکاپ کردم گذشته. موقعی که کانسیلر رو زدم تا وقتی که حالا ابروامو درست کنم و مثلا کار دیگر بکنم و نیم ساعتی طول کشید و هنوز فیکسش نکرده بودم و اصلا کریس نکرد. میتونین الان توی این ویدیو ببینین که اون موقع گرفتم قشنگ هنوز زیر چشمم صافه و من فکر میکنم حتی اگر تا مثلا 1-2 ساعت دیگه هم من اینو فیکس نمیکردم همون جوری خوشگل زیر چشمم میموند. الان اومده بودم با توپ پر که بگم که الان که مثلا 7 ساعت گذشته زیر چشمم یه خود خشک داره نشون میده، بعضی جاهاش چروکا رو خیلی داره بدتر نشون میده به خاطر اینکه چند ساعت گذشته و اینا، ولی گفتم بذار برم یه دفعه دیگه ادعاهایی که کرده این کانسیلر رو بخونم و دیدم اصلا لانگ ویر و لانگ لاستینگ و این که بگی خیلی مثلا بگه خیلی خوب میمونه و چند ساعت میمونه و اینا اصلا جزوش نیست، یعنی اصلا خودش هم راجع به این قضیه ادعایی نداره و نمیدونم میدونی یا نه، ولی کلن برند میکاپ فوراور لاین HD که میشه های دفینیشن مخصوص فیلم برداری های خیلی با کیفیت بالا ساخته شده، یعنی مثلا برای فیلم فندق داره جاشو میکنه بخوابه دی. 12 شبه فندق نکنی دقیقه سید. آره برای فیلم برداری و اینا ساختن و
برای همین من اینو مثلا واسه استفاده یکی دو ساعت فقط برای فیلم برداری، اگه یه چیزی باشه که آدم فقط بخواد عکس بگیره و اینا، کاملا پیشنهاد میکنم. خیلی کانسیلر خوبی بود، ولی نه اینکه بخوای بزنی و مثلا تو مهمونی ازش انتظار داشته باشی که خوب بمونه. و من میرم و شما رو تو یک ویدیوی دیگه میبینم. فعلا خدافظ.